президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. هموطنان عزیز، حاضرین گرامی، همه شما و هموطنان برون مرزیمان را به افتخار سیومین سالگرد استقلالیت دولتی، جشن بزرگترین و مقدسترین ملی مردمی شرفمند تاجیکستان بار دیگر صمیمانه تبریک میگویم. با افتخار و خوشحالی زیاد ابراز می دارم که این جشن سرنوشت‌ساز را تمام ساکنان مملکت چند روز این جانب در فضای صلح و ثبات با رویه بلندی وطنداری و قناعتمندی و شکرگزاری از دستاوردهای دوران صاحب استقلالی تجلیل کرده ایستادند. این روز مبارک که در صحیفه‌های تاریخ نوین وطنمان با خط زرین ثبت شده است، برای مردم کوهن بنیاد و تمدن ساز ما سنه برقرار گردیدن عدالت تاریخی، یعنی صاحب دولتداری مستقل ملی گردیدن ملت تاجیک و در عرصه بین المللی برافشان شدن پرچم دولت تاجیکان می باشد. در برابر این هموطنان عزیز ما خوب در یاد دارند که تا رسیدن به این روزگار آسوده و ثبات و آرامی امروزه ما مرحله بسا پرتلاطم تاریخ نوترین خود و راه پر از خف و خطر را پس سر نمودیم. در رابطه با این میخواهم یک نکته مهم را تاکید سازم که واقعه های فاجعه بار سالهای اول صاحب استقلالی برای ملت ما یک امتحان جدی تاریخی بودند و ما از آن دوره نهایت سنگین برای امروز آینده خود سبقهای فراموش نشدنی گرفته ایم. سبق مهمترین سالهای وزین حیات خلقمان از آن عبارت است که عملی شدن نیت و آرزوی هر یک ساکن مملکت پیشرفت دولت و آبادی وطن تنها در شرایط صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی امکان پذیر می باشد. یعنی همه ما شهروندان تاجیکستان وظیفه‌دار و مسئول هستیم که سرجم و متحد باشیم. صلح و ثبات با قیمت نهایت گران به دست آورده‌مان را حفظ کنیم، منفعت‌های ملی و دولتی را از تمام منفعت‌های دیگر بالا گذاریم و به خاطر آبادی وطن، رشد دولت و تامین کردن زندگی شایسته خلقمان صادقانه، صافدلانه و اهلانه زحمت کشیم. میخواهم با خوشحالی و افتخار خاطر نشان سازم که مردمی با ننگ و ناموس و وطن دوست و آبادگری ما از جمله جوانان وطن پرور، صاحبکاران و تاجران و دیگر شخصان خیرخواه و سخاوت پیشه خصوصاً سالهای آخر تمام امکانیت و سعی و تلاش خود را برای آبادی وطن سفربر کردند. امروز می‌بینیم که سیمای کشور عزیزمان از پایتخت آن شهر دوشنبه سر کرده
تا دوردستترین دیه‌ها به طور کلی دیگرگون شده است. بسیار مسئله و مشکلات اجتماعی ساکنان برطرف گردیده است و سطح و صفت زندگی مردممان خیلی بالا رفته است. بار دیگر تاکید می نمایم که به همه دستاوردهای تا امروز نایل شده امان محض استقلال دولتی شرایط فراهم آورده است. به این خاطر مقدس داشتن استقلال دولتی، به جا آوردن شکرانه دولت صاحب استقلال و وطن آزاد و صاحب اختیار وظیفه و قرض شهروندی هر یک فردی با ننگ ناموسی جامعه می باشد. زیرا محض به شرافت استقلال دولتی تاجیکستان در فعالیت سازمان‌های با نفوذترین بین المللی عضویت کامل حقوق و یک آواز برابر دارد. جامعه جهانی کشور ما را می شناسد و پیشنهادهای آن را دستگیری می نماید. ما باید به قدر این نعمت مقدسترین و عزیزترین حیاتمان رسیم. برای حمایت این دستاوردی بزرگ تاریخی همیشه آماده باشیم. صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی را باز هم تحکیم بخشیم. بار دیگر تمام هموطنان عزیز، کل ساکنان پایتخت و همه شما اشتراک کنندگان چهاربینی ایدانه امروزه را به افتخار جشن بزرگ استقلال و آزادی دولت تاجیکان صمیمانه تبریک و تهنیت گفته به خاندان هر یک شما تندرستی، خوشبختی، اقبال نیک و برای وطن عزیزمان صلح، ثبات و وحدت جاودانه آرزو می نمایم. زنده و پاینده باد استقلال و آزادی تاجیکستان. جاودان باد صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی مردمی شرفمند و تمدن ساز تاجیکستان. جشن 30 سالگی استقلال دولتی مبارک باشد هموطنان عزیز. است اقتدار، زور باطن به هر کار قادر است. نوری ابد سرشار می سازد خرد را. برترین ظرفها همان است که سرشار قدرت و غیرت باشد. فرزندم، تو را از قدرت نور و افضلیت خیرت سرشار می سازم. روحی تو والا و به همتاست. نورانی بکن زندگی را، زندگی بیافر. توی سرچشمه این زندگانی، تو خود حیاتی. صلح و آسایش اهدا بکن، تو اهدای منی. اهدای تو خلق است. برایت راهی سفید و پرنور آرزومندم.
من سری تعظیم به نزد پای مردم تاجیکستان، خلق تاجیکستان فرود میارم و میگویم تا که باشم برای میلتم، برای خلقم، برای دولتم خدمت میکنم. روح ما شاد است این دم از زمین تا بر سما، چون به استقلالی اقبالش رسیده خلق ما. زنده باد آن کس که زنده رسمی ننگ و آر کرد، در ره اقبال استقلال را پایدار کرد. امروز وطن محضر سور و ثمری ماست، خیزید که احیای وطن بال و پری ماست. امروز وطن محضر سور و ثمری ماست، خیزید که احیای وطن بال و پری ماست. این
نور که از آن شده روشن رهی مردم، این نور که از آن شده روشن رهی مردم. از فیض و فری سروری صاحب نظری ماست، از فیض و فری سروری صاحب نظری ماست. فخریم که در میهن آزاد منیشان، نیکی شرف و مهر وطن تاج سری ماست. امروز تاجیکستان جشنی سرور دارد، جشنی که خاکی میهن امثالی آن ندیدم، جشنی که خاکی میهن امثالی آن ندیدم. امروز تاجیکستان جشنی سرور دارد، جشنی که خاکی میهن امثالی آن ندیدم، جشنی که خاکی میهن امثالی آن ندیدم. بزمی سور است، راهون مکانی نور است، این خلقی نیکاییم در پرتوی سرور است. راهون شکوهی ناید، این خلق روحی ناید، در جاده های نیکی فتح و فتوحی ناید. امروز نوری نصرت در روی ما دمیده، در این فروغ صبح کسب شو رسیده. امروز تاجیکستان جشنی سرور دارد، جشنی که خاکی میهن امثالی آن ندیدم، جشنی که خاکی میهن امثالی آن ندیدم. شیره زبرگه دارد گیردی لبکات نبات و خنده دارد. یک لحظه بشین که بندر زی دارد، دل می کشد دو دیده چشمه دارد. گر تو بیایی و لبی جوی من، خاکی قدم های تو بر روی من، خالی لبه
handalai rui man gashta tabassum mikuni sui man zulfi siyah mushkina kham zadi ba mani oshiq zi vafodam zadi lek miyoni raqibon kam zadi ishrati sad solara barham zadi guli bodam mane yak dast bar dil yak dast bar sad az koi ura bechora mujmar az koi ura bechora mujmar bo dil chi sozam kandar bariust bo dil chi sozam kandar bariust amo chi guyam rondanam az on dar amo chi guyam rondanam az on dar shud shavqi domud shud zavqi sayyod ba quvvati boli sakhti par ba quvvati boli sakhti par ma khokiyaron bas har kishonde ma khokiyaron bas har kishonde ta khaki ma ro habibi man rezat ki bar sar ta khaki ma ro habibi man rezat ki bar sar ashke suzes amo chi khezat ashke suzes amo chi khezat ba tashidi lazdi deita ba tashidi lazdi deita nafram du to shud az borish qad didi ki ma ro habibi man bore shudim bar didi ki ma ro habibi man bore shudim bar khalqe zi dastash hawar az on ku khalqe zi dastash hawar az on ku mabodo hawara mujmar zon ku mabodo hawara mujmar hawara mujmar وطن امید و افتخار و آرمان ما تویی وطن صفای روزگاری عالیشان ما تویی به نام تو به یاد تو به ذکر تو نفس کشم وطن بقای یادگاری جاودانی ما تویی به شان و شان عالیت به حق بی زوالیت به این خجست فالیت فدای بر کمالیت به شان و شان عالیت به حق بی زوالیت به این خجست فالیت فدای بر کمالیت ایا استقلالیت ایا استقلالیت دل است و گردن کنم کجا روم ز کوی تو دوباره من دیگر چه سال نظر کنم بروی تو در این جهان امتحان در این سرای داستان نشان و آبروی من بود ز آبروی تو به شان و شان عالیت به حق بی زوالیت به این خجست فالیت فدای بر کمالیت به شان و شان
کمالیت فدای بر کمالیت ایا استقلالیت ایا استقلالیت هزار شکر خاک تو هزار شکر آب تو هزار شکر آب پاک که مثل نور ناب تو هزار شکر کوه پرشکوه گنجبار تو هزار شکر آن که میرود ره ثواب تو و شأن و شان عالیت و حق به زوالیت و این خجست خالیت فدای بر کمالیت و شأن و شان عالیت و حق به زوالیت و این خجست خالیت فدای بر کمالیت ایا استقلالیت ایا روشنی میلاد یافت از بامدادی بخت ما می تراود نور از روی گشادی بخت ما منزل و دلهای ما گرم و منور می شود ای وطن تبریک نوری عمربادی بخت ما
دلبری کرتا چکن میرقصد گل و دامان چمن میرقصد دلبری کرتا چکن میرقصد میرسد صوتی فلک تو به فلک میرسد صوتی فلک تو به فلک پیرو بر نوی وطن میرقصد پیرو بر نوی وطن میرقصد گل و دامان چمن میرقصد دلبری کرتا چکن میرقصد Safir
شنید یاد از تلخی تقدیری تو کردم خلقی من هر آسان گشتنی هر مشکلت جا کردم چاره دوستم فکر تدبیری تو کردم خلقی من آرم و سوی هدف تیری تو کردم خلقی من عمر خود را صرف تصویری تو کردم خلقی من عمر خود را صرف تصویری تو کردم خلقی من رود اخلاصی من از سرچشمه ایمانی توست پیروی کور بر پیری تو کردم خلقی من دید آبادی ملک و خاطری شادی تو را وصف مقصودی نشانگیری تو کردم خلقی من وصف مقصودی نشانگیری تو کردم خلقی من تاجیکستان مهنی آسوده و آزادی ما سرزمینی آفتابی خانه ای آبادی ما تاجیکستان مهنی آسوده و آزادی ما سرزمینی آفتابی خانه ای آبادی ما از نیازان بهر ما دیوان و دفتر مانده است پرچمی ناموس و تاج و تخت و منبر مانده است در دیری کولن و زیری بحر گوهر مانده است بهترین میراث از اجداد کشور مانده است تاجیکستان مهنی آسوده و آزادی ما سرزمینی آفتابی خانه ای آبادی ما خطرهای چپ از ابر پریشان ما از بدخشان و حصار و سوخت و خطلان ما دوستداری پاره ملک خراسان ما نامبرداری بزرگ تاجیکستان ما تاجیکستان مهنی آسوده و آزادی ما سرزمینی آفتابی خانه ای آبادی ما ای وطن درگهی مقصودی ما سرنوشت و عالمی موجودی ما ای وطن درگهی مقصودی ما سرنوشت و عالمی موجودی ما ای نشنه تو خماری تشنگی چشمه ای باری ما ورودی ما چشمی شادیم در آغوش تو اولین آثاری از مولودی ما ای وطن درگهی مقصودی ما سرنوشت و عالمی موجودی ما ای آتشی مهرت نمیگردد خموش آتشی دل گرمی بدودی ما دارد از بیداری و حفظت اسد دیده ای به خوابی مهرآلودی ما ای وطن درگهی مقصودی ما سرنوشت و عالمی موجودی ما ای وطن درگهی مقصودی ما سرنوشت و عالمی موجودی ما ردیف تاجیکستان است استقلال یادگاری عالی سامان است استقلال هم ردیف تاجیکستان است استقلال یادگاری عالی سامان است استقلال نوبهار سبزدامان هم ردیف تاجیکستان است استقلال آرمان‌های نیاگان است استقلال یادگاری عالی سامان است استقلال یادگاری
اقبال تاجیک خورم و فرخنده باد اقبال تاجیک سربلندی هاست در آمال تاجیک شد جهان قایل از اقبال تاجیک شد جهان قایل از اقبال تاجیک وطن جان و وطن جان و وطن جان وطن جان و وطن جان و وطن جان وطن خان و وطن نان و وطن جان وطن جان و وطن جان و وطن جان وطن روح و وطن جان و وطن دین وطن جان و وطن جان و وطن جان وطن سرچشمه پیمان و ایمان وطن جان و وطن جان و وطن جان وطن گواره طفلان خوشدل وطن ناموس و نام ایران مردان وطن هستی و نامونم که ملت وطن تاریخ ملک آل سامان
جوانی و هنر، شهر و ده باید که یکسان گل کند. میزبان از فیض مهمان گل کند. بختی نه که تاجیکستان گل کند. تاجیکستان، سری سبز است تو جویم تاجیکستان. بهاری آرزویم تاجیکستان، سری سبز است تو جویم تاجیکستان. گلی اقبالم از خاکی تو رویت، تو سازی سرخ رویم تاجیکستان. تو سازی سرخ رویم تاجیکستان. عزیزی بحر من با خاک و آبت، و آبی شیشه رنگ و نخرت آبت. یاری آفتابی که دلم را کند بر زندگی گرم آفتابت، کند بر زندگی گرم آفتابت. تاجیکستان، تاجیکستان، بهاری آرزویم تاجیکستان. بلندی از بزرگانت نشان است، بنامت در جهان بامی جهان است. به مثل صبح دم شامی تو باشد، امیدم پرشمی بامی تو باشد. توی دیوانی بخت و قسمتی من، شهادت نامم نامی تو باشد. شهادت نامم نامی تو باشد. تاجیکستان، تاجیکستان، بهاری آرزویم تاجیکستان. بهاری آرزویم تاجیکستان. کشوری من کشوری گنج آفرین گردیده است. کشوری من کشوری گنج آفرین گردیده است. بهترین یک کشوری روی زمین گردیده است. نازنین گل چون عروسی کرته‌ی اطلس بتن، کرته‌ی اطلس بتن. بعد از این بهتر زیبام نازنین گردیده است، نازنین گردیده است. این وطن از جان پرستیده اجدادان ما، هر پسر بر جد و بابش جانشین گردیده است. آنقدر با هم اتفاق و متحد گردیده است. زندگی زین یک تنی چون انگبین گردیده است، انگبین گردیده است. کشوری من کشوری گردیده
бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо медонед, таърихи мо хеле қадим ва ганҷинаи бебаҳост. муҷассамаҳои сангине ки дар худ таърихи тӯлонии мардуми тоҷикро таҷассум мекунад, ҳар як нафари ташрифовардаро ба покдоманию озодӣ, ватанпарварию хештаншиносӣ ҳидоят мекунад. ҳоло ба шумо яке аз чунин ривоятҳоро ҳикоят мекунам. дар замонҳои хеле қадим тӯдаи аҷнабиёни ғоратгар ба хатлонзамин ҳуҷум оварданд. мардуми бонангу номус ба муҳофизати занону духтарон, мӯйсафедону кампирони барҷомонда бархоста ба муқобили душманони ғоратгар диловарона меҷангиданд. аммо аҷнабиҳои хунхор бо қувваи даҳчанд ҳуҷум оварданд. як гурӯҳ духтарон сӯи кӯҳҳо паноҳ оварда бо дуову ниёиш аз даргоҳи худованд илтиҷо мекунанд ки онҳоро ба санг табдил диҳад, то ба дасти душман нафтанд. дуои духтарон қабули ҳақ ёфт ва онҳо ба санг мубаддал гардиданд. то имрӯз мардум ин маконро азизу муқаддас медонанд ва ба ҳар гулу гиёҳ ва буттаву дарахти он бо эҳтиром ва эҳтиёт муносибат мекунанд. бачаҳои азиз, ин аст ривояти чилдухтарон.
صاحب این وطن نه مهمانم، از همه جای تاجیکستانم، از همه جای تاجیکستانم. من زرفشانی بدخشانم، من بدخشانی زرفشانم. این همه بند پیوندم، در دوشنبه دیار دل بندم. این همه بند پیوندم، در دوشنبه دیار دل بندم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. روشن من از فرزادگاه و مأمن من، طلوعی آفتابم از رخش است، گرمی روزگارم از وحش است. این همه بند پیوندم، در دوشنبه دیار دل بندم. این همه دوشنبه دیار دل بندم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. گر به فرخار خوانم آوازم، میرسد تا فراز دروازم. من ز کولاب و حصار و فیض‌آباد، 7 پشت و 1001 اولاد. خانه ام در کنار جیهون است، نور فانوس من زراغون است. ساغری دست من ز سررز است، از زلالی حیات لبریز است. هر چناری وطن برادری من، بوته نرگسش چو خواهری من. چون پدر تکیه داری من کوهش، آفتابش بسر چو مادری من. صاحب این وطن، صاحب این وطن، صاحب این وطن نه مهمانم، از همه جای تاجیکستانم، از همه جای تاجیکستانم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. چون که در پیکری وطن جانم، ریشه پیوندی تاجیکستانم. این همه بند پیوندم،
دوشنبه دیار دلبندم، این همه بند پیوندم، در دوشنبه دیار دلبندم، در دوشنبه دیار دلبندم، در دوشنبه دیار دلبندم. این همه آبه که رود و نهر و جوی تاجیکند، چون به هم آیند بحر آبروی تاجیکند. زر شود هر قطره آبد، زر شود هر ذره خاک، زر بود جان و دل پاکت. ایا ای خلق پاک. از چشمه مهر آبی زلال آوردیه، جان نوری زده نوروزی وصال آوردیه. مهرت همه مهرگانی ریسکو روزیسته، ای سروری فرخونده جلال آوردیه. جان ای سروری فرخونده جلال آوردیه.
بر تلت سبز بود دل پیرهن ای جا مگر از لاله و برگ سمن واگاه پوشی اطلس و گوی چکن و دارد از جنت سر باغ و چمن تاجیکستان کشوری دایم بهار ملک مردان دلیر و نامدار ملک مردان دلیر و نامدار ای پیک خوشبختی زیر بادی رسد نگهتی اصلی از آبادی رسد صوت بزم و نغمه شادی رسد تا فلک آهنگی آزادی رسد تاجیکستان کشوری دایم بهار ملک مردان دلیر و نامدار ملک مردان دلیر و نامدار از خاک تو دریا و رود نیست آبد را غباری در وجود سرزمینت سبز و افلاکت کبود نیست کم در وصف تو شعر و سرود تاجیکستان کشوری دایم بهار ای ملک مردان دلیر و نامدار ملک مردان دلیر و نامدار خاک شایر خیز دارد منزلت عاقلت آسان کند ار مشکلت شهرتت بخشید شایی یا دلت دوست دارم مردم صایب دلت تاجیکستان کشوری دایم بهار ای ملک مردان دلیر و نامدار او ملک مردان دلیر و نامدار فرش دل از استقبال تو میکنم تبریک استقلال تو نیست از 100 سال کم 30 سال تو برگردد چشمگی اقبال تو وای تاجیکستان کشوری دایم بهار ملک مردان دلیر و نامدار ملک مردان دلیر و نامدار ملک مردان دلیر و نامدار صلح ما را وحدت ما جاویدانی کرد فیض استقلال شیرین زندگانی کرد خلق عالم بست عهدی دوستی با ما ملک ما را پیشوای ما جهانی کرد Wings to fly, oh
I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you look at me, I can touch the sky. I know that I'm alive. When you bless the day, I just drift away. All my worries stay. I'm glad that I'm alive. You set my heart on fire, filled me with love, made me woman on clouds above. Yeah, I couldn't get much higher. My spirit gets rise, cause my life on me. When you call on me, when I hear your breeze, I get wings to fly. I feel that I'm alive. I am alive. When you reach for me, when you reach for me, raising spirits high. Could know that you'll be
پیراهن استقلال صد رنگ جلو دارد، هر رود زلال تو پیغام صفا دارد. ای ملت فرخنده ای شاد مبارک با، آزاد مبارک با، آباد مبارک با. ای ملت فرخنده ای شاد مبارک با، آزاد مبارک با، آباد مبارک با. بر تاج سرت ریزد از عرش صفا میهن، ارغوش رود خلقت با ساز و نوا میهن، با ساز و نوا میهن. ای ملت فرخنده این شاد مبارک با، آزاد مبارک با، آباد مبارک با. ای ملت فرخنده این شاد مبارک باد، آزاد مبارک باد، آباد مبارک باد. در قامت تاجیکان جولانی دیگر دارد چون همت تاجیکان. پیروزی استقلال ای یار مبارک باد، این بخت و چنین اقبال صد بار مبارک باد، صد بار مبارک باد. ای ملت فرخنده این شاد مبارک باد، آزاد مبارک باد، آباد مبارک باد. ای ملت فرخنده این شاد مبارک باد، آزاد مبارک باد، آباد مبارک باد. آسمانی نازنین ای لاله روخی گل بدنی نازنین، مثل گلی آسمانی نازنین ای لاله روخی گل بدنی نازنین. خیرمنی گل در چمنی نازنین ای غوچه امیدی منی نازنین. تشنگی دیداری تو هستم بیا، عاشقی رخساری تو هستم بیا، من که خریداری تو هستم بیا، رقی بازاری تو هستم بیا.
مثل گلی آسمانی نازنین نازنین در نظرم للی بدخشان تویی گوهری دریایی زرفشان تویی خنده بلا پیسته خطلان تویی ماغی خراسان تویی مثل گلی آسمانی نازنین نازنین شادی من از تو کنم یادی کن یادی من مثل گلی آسمانی نازنین لاله روخی گل بدنی نازنین مثل گلی آسمانی نازنین لاله روخی گل بدنی نازنین خیرمنی گل در چمنی نازنین لوچه امیدی منی نازنین تشنگی دیداری تو هستم بیا عاشقی رخساری تو هستم بیا من که خریداری تو هستم بیا درکی بازاری تو هستم بیا مثل گلی آسمانی نازنی نازنی مظهر صلح و دوستی خاک وفاست این وطن محضر نور و سور دل صوت و نواست این وطن جلوگه مراد ما دادگه بداد ما وحدت و اتحاد ما در همه جاست این وطن خاک وفاست این وطن محضر ماست این وطن راهنماست این وطن ملک بقاست این وطن ما و تویم در وطن بارای ننگ این وطن پیک سعادت و ظفر با سر ماست این وطن ساله ها از فر و فضل رفتگان عکس فتو و تو وفا نقد نیاست این وطن آب و هوا و خاکی او داره دردهای ماست بر همه زخمهای ما همچو دواست این وطن خاکی وفاست این وطن محضر ماست این وطن راهنماست این وطن ملک بقاست این وطن ما و تویم در وطن بارای ننگ این وطن پیک سعادت و ظفر با سر ماست این وطن شکی خوب ذاتشی عصرها گذشت پاک سرشتونه کبین و رهنماست این وطن
دوشنبه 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 این گلشانت مبارک بینشتی سبزی دامانت مبارک همه جا سبز در سبز و شکوفاست گلستان در گلستانت مبارک زی چشمی طفلکانت نور بارد چراغانی درخشانت مبارک چو دیدم تختی روستم نیست خالی فرینند از سمنگانت مبارک دوشنبه این گلشانت مبارک بینشتی سبزی دامانت مبارک همه جا سبز در سبز و شکوفاست گلستان در گلستانت مبارک جوانی بر سری تختی تو آمد فروغی نور بر جانت مبارک در گردون سر کشیدن تخت و تاجت لیوایی بختی تابانت مبارک دوشنبه این گلشانت مبارک بینشتی سبزی دامانت مبارک همه جا سبز در سبز و شکوفاست گلستان در گلستانت مبارک شکوه و شان و استقلال مهر با تخت و تاج دورانت مبارک صفایی پیشوایی ملتی ما زیاور بر جانت مبارک صفایی پیشوایی ملتی ما زیاور بر جانت مبارک دوشنبه این گلشانت مبارک بینشتی سبزی دامانت مبارک
وقتی دلارا باد پاداش نصیبت شد پروازی بلند و باد ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال مانندی نیادانم بینداری نکوداری چون خلق سخن داند گفتاری نکوداری احیاگری تاریخی کرداری نکوداری از عمر سزاوارت آثاری نکوداری آثاری نکوداری ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال رستم شدی و واضح پیوستی چو آرش هم از آب گذر کردی بگذشتی از آتش هم کردی دل و جانها را به کینه و به غشم شد مملکتت از نو دل پرور و دلکشم ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال برگاهی تو پیوندی امروزی کنندگار است از میوه استقلال هر باغ تو پربار است گنجینه گشا هستی گنجت همه شهوار است حقیقت و خلقت کارت همه پیکار است کارت همه پیکار است ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال ای مردی بلند اقبال سازنده استقلال ای مردی بلند اقبال سازنده این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به اهل هنر تقدیم می گردد. من از نام خود همه اشتراکداران با همه
شرکت کنندگان از نورسان تا صنعتکاران کسبی همه آنان که در این نمایش تئاتر نیکولاسیوس اشتراک کردند یک جهان تشکر و بی‌نظاری در اصل منم تکنولوژی چی است، اینواسیا چی است، تکنیک چی است، ما چگونه چراوی‌های فرهنگی می‌گذاریم سال‌های پیش فرق می‌کند این سال فرق می‌کند از زمین تا آسمان فرق می‌کند و عموما در ظرف 30 سال من باری اول چونه یک چهارمینی بسیار زیبا اصلا یاد و حاضر زمان با استفاده تکنولوژی اینواتوری و یک حاضر زمان بسیار یک نمایش خوبی بود که تابع کل مردم تاجیکستان را بنیاد شد کرد. اصلا به شما دوستان عزیز، همه استقامت کنندگان یا شهروندان پایتخت عزیز ما شهر دوشنبه باز هم زحمت کشیده رماندگان، صادقانه زحمت کشیده رماندگان وطنمان را صدقاً صمیمی دوست داریم، آباد کنیم، بنیاد کنیم، سازیم، خوانیم، علم آموزیم، کسب آموزیم، هنر آموزیم، خب دانشمندان آماده کنیم، کادرهای بلند احساس تربیت کنیم، کادرهای با ننگ و ناموس تربیت کنیم که آینده زمام دولت داری را به دوش بگیرند، دولت را صاحبی کنند، آباد کنند، باز هم در عرصه بین المللی آبروی دولت تاجیکان را بلند بردارند. با همه شما بار دیگر جشن بزرگ و تاریخی دولت تاجیکان را 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را تبریک و تهنیت میگویم. با شما سلامتی تمام خوشی‌های زندگی را آرزو دارم. جشن استقلال مبارک باشد. احسان و همه شما آفرین. نیمی دنیا همین برنامه را تماشا میکند، چون که در بسیار کشورهای دنیا حالی با سبب سال دویم است که کسری کووید مردم آزادانه حتی در کوچه ها گشته نمیتوانند. ما روز 3-4 است یک ماشین با تا ماه خودی سپتامبر آخر جشن استقلالیت است. خود امسال سال 30 سالگی استقلالیت خورسندی کنید، شروع کنید، حرف کنید. وقتی ماتموز روزهای سخت و سنگین ملت تاجیک پسیتر کرده می ارزد به همه این خورسندی